میگم خوش داری یک چرخه داشته باشی که 2026 باشه، کم مصرف باشه، پرقدرت باشه، زمستونی باشه، مدل سال باشه و همه چیزای تیک لوکس و عالی باشه. من امروز برای تو یک چرخه معرفی میکنم که نمبر 1 داخل افغانستان، جوری اردگه نداری. این شما و این هم بهترین چرخه افغانستان، چرخه 2026 زرنج.